برای درست کردن دتوکس واتر از هر مدل میوه که بخواین میتونین استفاده کنین که من اینجا از هلو، لیمو زرد، پرتقال، سیب، خیار و چند مدل دیگه استفاده کردم که به اندازه‌های دلخواه برش میزنیم. حالا میریم برای درست کردن چند مدل دتوکس واتر که خیلی سلیقه‌ایه، ولی این ترکیبات که درست کردم بعد از امتحانش خیلی خوشمزه شده بودن. اولی ترکیب پرتقال و بلوبری و انیس استار بود. بعدی توت فرنگی، رد کارنت و ریحون ایتالیایی. این یکی رو فقط هلو ریختم. برای خوشگل تر شدنش از گیلاس استفاده کردم که یه طعم ملایم از هلو به آب میده که خیلی دلنشینه. رزبری و ریحون ایتالیایی که اینم خیلی طعمش باحال بود. ترکیب سیب و دارچینم جالب بود به خاطر دارچین که یه شیرینی به آب داده بود. ترکیب لیمو زرد و خیار که اگه خواستین از لیمو استفاده کنین حتما زرد باشه وگرنه لیمو سبز یه بوی بدی میده به آب. این آخری رو هم از خانواده توتا استفاده کردم. بلوبری، توت فرنگی، رزبری و ریحون ایتالیایی هم بهش اضافه کردم. و در آخرم به همشون آب اضافه کردم و گذاشتم داخل یخچال که میوه ها طعمشون رو بدن به آب و بعدم نوش جان کنی که تو این فصل گرما خیلی میچسبه. ممنونم که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خوشحال میشم که نظراتتون رو توی کامنت با من در میون بذارین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنین و با زدن دکمه سابسکرایب از من حمایت کنین. دکمه زنگوله هم روشن کنین که هر موقع ویدیو جدید گذاشتم با خبر باشین.